اختصاصی از اوروبروس آرتورکس. یه روزای بد دیگه بره که جوونی منو میخواد پس بده بهت. هیچی نمیخواد از کشورش بره، نمیخواد بشکنه دلش. بغض یعنی پا به سن بذارم، بازم نمیتونم تو ایران پا به سن بذارم. یه کبریت، یه بنزین، یه رویا، یه خونه، یه کوله خاطره که باید جا بمونه. یادتون نره یادم کنید. Remix by Use Beats. ببی میدونم این رفتن سخته، این خاطرات تو دفتر تلخه. اینم میدونم تو محکمی و میدونی که این مسخره جبره. هیچی نمیخواد از کشورش بره، نمیخواد بشکنه دلش. فاصله برقت که هستش، یادت مهم مقصد قلبه. رفتنهایی با این لب مرز شکست که فکر میکرد که مهاجرت ته قصه است. هر وقت قربت گرفت منو لحظه لحظه گریه، اما نگاه آخر تو مغز من که زنده است. امید میمیره تا که یهو میری، عشقاتو میخوری و ساکت تو میکینی. بعد اینکه تصمیم دردناک تو میگیری، میشه جنگ تو ریشه در خاک فمون شیری. یعنی خوب نیست حال من، یعنی زوری از من، مجبوری باید تو این رو برم. وضع پولی من خوب شال روی این فاجعه است. تیش دوری و نمیشه به این زودی خاکستر. هر کاری کنی خونه رو یه جوری یادت است که میشی تو خیال شب سمش میمونی با این ترس. میگی چه سودی داره پس میدونی کوچ میاره. نمیدونی چقدر دلم میخواد یه رو بدون این که به کسی بگم برم. همه دنبالم بگردن در بدن، انقدر که یه رو دیدنم جرم بدن. فقط یه بار ملاحظه نکنم همین مامان نگه نیستی اما هنو بچمی. برای ما که تازه خوابمون در شب پرید، یه دلیل بیا راه با بار کج نریم. نمیدونم تقصیر اینجاست که نمیرسه هیچکی به هیچ جا، چون پامون زیر کسی جفا نمینداخت. همیشه وزین بیساب نه گلوها نمیره پایین، اصلا دلمون نمیاد در کسی بمالیم. لای رفیقامون هم هر کی برسه جای کسی رو رنجونده باشه دیگه رفیق مانی. من الان رو کولم دومم میرم اصاب کسی هم خورد نمی کنم. اما یه رو اگه لنگ موندیم بگین خودم زود میرسونم. یادتون نره یادم کنید، خوش باشید خوشحالم کنید. نشه سلامتی داشتتون نزنید هر موقع پا الکلی دا. بغض یعنی خنده های ساختگی، شکنجت بکنن و تو مبادا آخ بگی. همه منتظر اینم یه جای گاف بدی، بکوبنت زمین که فردا نتونی راه بری. بغض یعنی یه برهان پنهان، برم کنسرت ولی به عنوان مهمان. بغض یعنی پا به سن بذارم، بازم نمیتونم تو ایران پا به سن بذارم. انگار واسه بالا رفتم وجود داره یه راه بمال، ولی خدا غرور داده به ما. چرا بعد این همه بدو تو آخرشم رسیدی به فرودگاه امام؟ بغض یه زن یه مرد ساکته، یه دست پاسته یه دستت ساکته. کی تو اون لحظه قادر به درک حالته؟ هیچکی. بغض لحظه یه ترک خاکته. نگو بی ملاحظه است، نگو بی ادبه، چون که بعضی وقتا بعضی حرفا میطلبه. مهم اینه که دلتو به یک دنیای واقعی قرص کردی، آدم بیدار حقیقت رو دید. بغض یعنی یه فرزند تودار با یه لبخند رو کار که از درون شکسته شده با یه حسرتی تومار. حرف تو خونه ای که یه دم جنگ و طوفان، بعد همه خسته شدن و پدر رفته تو حال. جا انداخت و خوابید خونه پادگانه، فردا مامان زجر زنان توی دادگاهه. صداش گرفته دل شکسته حنجره خوش، طلاق این کلمه روح بچه رو کش. بغض یعنی دروغ بوده است تو به من، مفصل قصهش گذاشتم ورس 2 بگم. وقتی اون کسی که میخواستی نداری دیگه پیشت، حرف نگفتت درد نهفتت رو هم میشه. هر سال آرزومون میشه سال پیش شدیم یه فیلم دراماتیک که تو سینما هانی. آرزوامو چپوندن زیر پای فیل، آمار فشار زندگی رو هریه هم بگیر. گیریم که روزای بد دیگه بره، که جوونی منو میخواد پس بده بهم. هر زخمی که نشست رو دل پاره پورم شد یه بهونه واسه حالم که سنگینه. یه تک مسورمو زدم ولی خب چاره نداشت، دادمش به باد فنا زندگیمو باشه حلالش. یه زندونی هم که نداره نای فرارت تا وقتی راه گریز بازه براش. جالبم ها شاید فکر کنی کمه یه تختم، تو چه میدونی حال اون که لبه یه درد است و جلو پای لنگ همیشه سنگ است. توقع ندارم همه بفهمنم نه. سر صبح یه نخ سیگار تا چشم باز شد، روی میز تیکت با پول نقد و پاسپورت. یه کبریت، یه بنزین، یه رویا، یه خونه، یه کوله خاطره که باید جا بمونه. این یعنی رفتن، پوشیدن امروز تا ساختن فردا، سوزوندن دیروز. تلف نشو بیکس ببین طرف یه جا دیگه است. اینا دستیس بازی است بدون تلافی هاشی است. بر آیه اول از مفهوم آزادی، آزادی من پوست تو واژه آزادی. دوتا دستم پوچن گل تو مغزمه، تک دوست کشاورز جنس مزرعه. واسه مارزوی بومبست نکن که گنبد من ساخت گل دستتو. عزیزم من هسته یه شکافتم اما فیدم بومبم اتم.